مادر جان، آچه جان، جانی من آچه. چند وقت است که از غم دوری ها نمیتوانم آچه گویم، مادر گویم. بینمان مسافه های زیاد است. صبح به جایی که گوید بچه هم خیز، تلفنم زنگوله میزند، بیدار میکند. صبح صدا نیست که گوید که بچه هم خور، بچه هم از این خور. صدای بیگانه است که میگوید کوشای. تابستان بود، خردک بودیم. وقتی که در کوچه ها بازی میکردیم فریاد میکردید که بچم خانه بیا. فریاد زند مادر از خانه مرو دورتر، گویم نروم خانه پس چشمی ترم باشد. نمیگفتیم، گریه میکردیم نمیروم. اما این لحظه ها فقط و فقط در خاطرم ماند. ای عشق امید و آرمانم مادر، نفرانی که مادر ندارند این سخنها به استخوانشان درد میکند و به استخوانشان میرسد. و نفرانی که مادر دارند فقط یاد میکنند یا این دغلش رو به چشم میکنند. زبانم مادر رفتی و بیادی تو زیغم من میسوزم، در آتشی حسرت تو علم من میسوزم، تا روز قیامت که تو باز پر میخیزم.